شنیدم. این را 10 بار خواندم و هنوز مو بر تنم راست می کند. فورد مادوکسفورد یکی از آن بزرگ مردها بود. در تمام زندگیم که با نوشتن دست و پنجه نرم کردم، با هیچ چیز مثل آغازها چنین مردانه، بله کلمش همین است، مردانه درگیر نبودم. همیشه به نظرم رسیده که اگر بتوانم فقط آن تکه را درست از کار در بیاورم، بقیهش خود به خود درست می شود. آن جمله اول را نوعی رحم معنایی می دانستم که پر است از جنین‌های فعال صفحات نانوشته. توده های کوچک درخشانی از نبوغ که عملاً برای به دنیا آمدن نفس نفس می زنند. می شود گفت که کل داستان از آن مجرای بزرگ بیرون می زند. چه توهمی! دقیقاً عکس این بود. البته اینطور هم نیست که هیچ جمله اول خوبی وجود نداشته باشد. مثلا این یکی به نظرتان چطور است؟ ساعت 3 صبح که تلفن زنگ زد، موریس مانک حتی پیش از برداشتن گوشی می دانست که خانمی به او زنگ زده و اینکه خانم یعنی دردسر. یا این